سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد مشکل خشکی دهان و اینکه چه ارتباطی با بیماری ها داره ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. ممکنه شما هم خشکی دهان رو در ساعت مختلف شبانه روز، موقع صبح یا عصر و یا در وضعیت‌های مختلف تجربه کنید. هنگامی که میزان بزاق برای مرطوب نگه داشتن دهان کافی نباشه، خشکی دهان اتفاق میفته. برای مرطوب و تمیز نگه داشتن دهان نیاز به بزاق داریم. همینطور بزاق دهان باعث کاهش عفونت و باکتری های درون دهان میشه و اگه این مایع به اندازه کافی ترشح نشه، خشکی دهان بروز میکنه و باعث مشکلاتی میشود. این مسئله شاید تهدید کننده نباشه، اما بدون آرزو هم نیست و یا حتی ممکنه نشان دهنده یک بیماری باشه. اما چرا حتی بعد از نوشیدن آب در شب گلو هنوز خشکه؟ خشکی دهان و گلو اغلب نشانه سردی سرد می باشه، کم آبی بدن یا خوابیدن با دهان باز، به خصوص در فصل زمستان. درمان‌های خانگی مؤثر شامل نوشیدن مایعات گرم مثل آبگوشت یا چای داغ هستش و اگه علائم شما ادامه پیدا بکنه، بعد از یک هفته باید به پزشک مراجعه کنید. همینطور کمبود بعضی از مواد هم باعث خشکی دهان میشه. افراد مبتلا به خشکی دهان بیش از 75% از سالمندان هستند و کمبود قابل توجهی از فیبر، پتاسیم، ویتامین B6، آهن، کلسیم و روی داشتند. همینطور افراد دیابتی دچار خشکی دهان میشن و درد یا احساس سوزش در دهان یا گلو رو حس میکنند. همینطور خشکی دهان ممکنه با علائمی همچون خشکی زبان، چسبناک شدن آب دهان و مشکل در جویدن، بلعیدن و یا حتی صحبت کردن ایجاد کنه. خشکی دهان ممکنه برای هر کسی اتفاق بیفته که عصبی یا استرس هستید. با این وضعیت روبرو میشید که باعث میشه جویدن، بلعیدن و حتی صحبت کردن رو دشوار کنه. خشکی دهان همچنین خطر پوسیدگی دندان یا عفونت قارچ در دهان رو افزایش میده، زیرا بزاق به کنترل میکروب‌های مضر هم کمک میکنن. شاید سوال کنید که برای رفع خشکی دهان چه مقدار آب باید نوشید؟ آب بدن معمولاً از طریق تعریق، ادرار و سایر عملکردهای بدن مانند تنفس مصرف میشه و برای جلوگیری از کم‌آبی بدن و سایر عوارض مرتبط باید مقدار زیادی آب بنوشید. درست مانند بدن، دهان شما نیز به مقدار کافی آب نیاز داره. متخصصان توصیه میکنن که هر روز حداقل 8 لیوان آب بنوشید. خشکی دهان ممکنه مدتی طول بکشه و این بستگی به غدد بزاق داره که دهان رو خشک میکنن. ممکنه بعضی اوقات دهان کاملا خشک بشه و اگه احساس میکنید که دهانتون همیشه خشکه، ممکنه زمان اون فرا رسیده که به دنبال درمان باشید. البته راهی وجود داره که میتونیم جلوی خشک شدن دهان و گلو رو در شب بگیریم. به عنوان مثال میتونید از یک مرطوب کننده در اتاق خود در شب برای کمک به حفظ رطوبت در هوا استفاده کنید. سعی کنید از طریق بینی نفس بکشید، نه از طریق دهان، و جویدن آدامس بدون قند یا آبنبات بدون قند بسیار موثره. همینطور از محصولاتی مانند خمیردندان مخصوص خشکی دهان، بزاق مصنوعی یا قرص‌های محرک بزاق نیز بسیار موثر میباشند. خوابیدن با مرطوب کننده باعث افزایش رطوبت هوا برای جلوگیری از خشک شدن مجاری تنفس و نوشیدن مایعات زیاد و سایر نوشیدنی‌های بدون قند میتونه شما رو هیدراته نگه داره تا جریان بزاق کافی در طول خواب داشته باشید. همینطور زبان دیابتی یکی دیگر از مشکلات سلامت دهانه که میتونه باعث ایجاد طعم فلزی در دهان بشه. این زمانی اتفاق میفته که ترکیبی از قند زیاد در بزاق و خشکی دهان باعث برفک در دهان میشه. برفک زمانی ایجاد میشه که قارچ به طور طبیعی و بدون کنترل رشد میکنه. افراد مبتلا به دیابت بیشتر از دیگران دچار خشکی دهان میشن و زبان ممکنه به نوعی چروکیده بشه و حتی ظاهر طبیعی خودش رو هم از دست بده و در بعضی مواقع خشکی دهان به معنای وجود بیماری قند بالاست. خشکی دهان معمولا خود به خود از بین میره، اما بسته به اون ممکنه نیاز به مراجعه به پزشک داشته باشید. در برخی موارد خشکی دهان نشانه بیماری‌های مانند آلزایمر، دیابت یا سندروم شوگرنه که یک اختلال ایمنی است که باعث میشه بدن به غدد تولید کننده رطوبت مانند اشک بزاق حمله کنه.
خوشبختانه غذاهایی هستند که برای خشکی دهان مفیدند. غذاهای طبیعی نرم که برای افراد مبتلا به خشکی دهان وجود داره عبارتند از گوشت‌های لطیف مانند مرغ و ماهی، کره بادام زمینی، سوپ، میوه‌های کنسرو شده، سبزیجات نرم و پخته شده مانند هویج و کرفس، پوره سیب زمینی، ماکارونی نرم پخته شده، بلغور جو دوسر میتونن مفید باشن. همینطور برخی میوه ها هم برای خشکی دهان مفیدن، از جمله موز. موز میتونه برای خشکی دهان مفید باشه چون موز مرطوبه و به راحتی جویده میشه و باعث تسکین حفره دهان میشه. به علاوه موز سرشار از ویتامین ها و مواد معدنیه و میتونه از سلامت کلی بدن دفاع کنه. همینطور ویتامین آ برای خشکی دهان بسیار مناسبه. این ویتامین به حفظ سلامت قشرهای مخ کمک کرده و از خشکی دهان جلوگیری میکنه و همینطور به بهبود سریع دهان منجر میشه. برای حفظ لثه ها و دندان ها میتونید ماهی، زرده تخم مرغ و جگر رو بیشتر مصرف کنید. همینطور مصرف کافی ویتامین دی بسیار مهمه زیرا به جذب کلسیم در بدن کمک میکنه. رژیم غذایی فاقد ویتامین دی یا کمبود اون باعث سندروم سوزش دهان میشه. علائم این بیماری شامل احساس سوزش دهان، طعم فلزی یا تلخ در دهان و خشکی دهان میباشه. باید گفت که خشکی دهان در شب بدتر میشه و این به دلیل تغییرات در تولید بزاقه. غدد بزاقی هر فردی معمولاً در شب بزاق کمتری تولید میکنه و در نتیجه برخی از افراد ممکنه متوجه شن که دهانشون در عصر خشکتر میباشه. خبر خوب این که نوشیدنی های وجود داره که دهان رو مرطوب نگه میداره. سعی کنید مایعات بیشتری بنوشید، حداقل 8 فنجان یا 2 لیتر در روز برای هیدرات ماندن و حفظ مخاط رقیق و مرطوب نگه داشتن گلو و دهان بسیار مهمه. از این مایعات میتوان آب، چای‌های گیاهی بدون کافئین، آبگوشت، سوپ و نوشیدنی‌های ورزشی بدون کافئین رو مصرف کرد. از دیگر میوه‌ها میتوان آب خربزه و یا طالبی رو نام برد که نه تنها فوق‌العاده خوشمزه هستند بلکه اضافه کردن تکه‌های خربزه و طالبی یا هندونه برای آبرسانی به تارهای صوتی گلو سریع و بهتر از آب عمل می‌کنند، چون مولکول‌های خربزه و طالبی بزرگتر از آب هستند و مدت بیشتری در مجرای صوتی میمونند و بیشتر خاصیت مرطوبی دارند. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.